ما اسراف میکنیم، واقعا اسراف. سفرهای غیر لازم چه لزومی داره؟ خیلی از سفرهایش اصلا لازم نیست که انجام بگیره. بعد سفر با همراهان 2 برابر 3 برابر اون چی که لازمه چه لزومی داره؟ اگر من انسان به یه جایی سفرم بکنه، خب با یه تعداد معدودی که واجب لازمه حضور اینها مثلا. یا سفر اقامت در هتل های گران قیمت، مثلا فرض کن اون محلی که به اونجا سفر شد، اینا اسراف. این اسراف ها رو بایستی انجام نداد. بالاخره وقتی دخل کمه، خرج هم بایستی کم بشه. چون دخلت نیست، خرج آهسته تر کن که میگویند ملاحان سرودی، اگر باران به کوهستان نبارد، به سالی دجله گردد خشک رودی. بایستی منابع رو تأمین کرد، بعد به فکر